سلام دوستای خوبم، خوش اومدی به کانال پری دیزاین. من پریچر هستم. امروز میخوام بهتون این بافت خوشگل رو یاد بدم که یه بافت فرانسوی آبشاری هست برای کنار سر که فوق العاده خوشگل و جذاب برای مهمونی. و ما میتونین قبلش اگر موهای صافی دارید یه بابلیس ساده مثل من انجام بدید و بعد این بافت رو موهاتون بزنید. بریم سراغ آموزش. فراموش نکنید که حتما کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله بغلش هم بزنید تا هر موقع من ویدیو منتشر میکنم شما اولین نفری باشید که ویدیو رو تماشا میکنید. بریم سراغ آموزش. موهامو یه بابلیس سری انجام دادم که یه حالتی موهام بگیره و حالا میریم شروع میکنیم. ببینید موهاتون رو فرقتون به هر طرفی هست باز میکنید به این صورت و حالا یه قسمت از مو رو جدا میکنیم، به 3 قسمت تقسیمش میکنیم. بافت ستایی ساده میزنیم از رو به این صورت و از بافت دوم به این دسته کناری از کنارش، از این طرف نه، دقیقا از کنارش، از اینجا یه قسمت مو اضافه میکنیم، یکی میکنیم و میاریم روی دسته وسط مثل بافت فرانسوی از رو. و حالا این دسته کناری رو دیگه بهش مو اضافه نمی کنیم، اینو میزاریم کنار و از بغلش یه قسمت مو جدا می کنیم، میاریم روی دسته وسطی. میکشیم که صفر بشه. حالا دوباره به این دسته کناری از بغل یکم مو اضافه میکنیم، موها رو یکی میکنیم و میاریم روی دسته وسطی. دوباره این کناری رو میذاریم این بغل دقیقا از کنارش یه قسمت رو جدا میکنیم، میاریم روی دسته وسطی و به این دسته کناری از این کنار مو اضافه
اضافه میکنیم و میاریمش روی دسته وسط. باز دوباره اینو میزنیم کنار. از این مو میاریم روی دسته وسطی. دوباره به این دسته مو اضافه میکنیم. موها رو یکی میکنیم و میاریم روی دسته وسط. دوباره این رو میذاریم کنار. میاریم روی دسته وسطی. و بعد به این دسته کناری مو اضافه میکنیم. میاریم روی دسته وسط. اینو باز میذاریم اینجا. این کار تا پشت سر ادامه میدیم و بعد آخرش رو به صورت بافت ساده میبافیم. پشت سر که رسیدیم به صورت بافت ساده میبافیم. فقط میتونید با یه چلگیس ببندید یا با یه پنس. این قسمت موهاتون و بافتتون رو یه مقدار شل میکنید تا خوشگل تر بشه. اینم یه بافت فرانسوی آبشاری خوشگل برای کنار سر. بچه‌ها احساس کردم که خیلی تاریک بود، گفتم بیام توی تراس و الان چون توی مسافرتم و کلا لوکیشن جدیده دیگه، گفتم بیام توی تراس نور خوب باشه تا بهتر بتونه. اینم از آموزش امروز. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. فراموش نکنید که حتما لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید. با این کار خیلی میتونید به من کمک کنید برای ضبط ویدیوهای بیشتر. تا ویدیوی بعد، خدافظ.